دوستان سلام، به کانال یوتیوب تعمیرگاه کارنکام خوش اومدید. یه دستگاه دل XPS مدل L502 هستش که برای سرویس سیستم خنک کننده و فن و هیت سینک اومده و همینطور قراره هاردش رو از HDD به SSD ارتقا بدیم. مرحله اول در آوردن باتری هستش که ما قبلا این کار رو کردیم. بعدش تمام پیچ هایی که در زیر دستگاه میبینیم رو باید باز کنیم. اتفاقا زیاد هم پیچ نداره. در قسمت بالای دستگاه سمت لولا 2 تا چپ 2 تا راست پیچ هست و یک در که دارای 3 پیچ هستش که درب محفظه رم دستگاه هست و البته دسترسی میده به پیچ باز کردن DVD رام و دانگل وایرلس. DVD رامو که در آوردیم 3 تا پیچ در لبه قسمت DVD رام قرار گرفته که اگر اونها رو باز بکنیم میتونیم بریم اون سمت دستگاه. قبل از اینکه کیبورد رو در اون سمت بخوایم در بیاریم باید قاب فلزی که اطراف کیبورد هست و قاب سی دستگاه هست رو باز بکنیم. به راحتی با یک اوپنر میشه این کارو کرد. منتها این قاب که در اومد زیرش 2 تا فلت هست که فلت سویچ پاور و تاچ پد دستگاه است. اونها رو حتما باید باز بکنیم تا بتونیم این قاب رو کنار بگذاریم. این قاب که در اومد به راحتی میتونیم کیبورد رو باز بکنیم چون کیبورد با این قاب مهار شده بود. یه مقدار که کیبورد رو بلند بکنید فلت کیبورد رو میشه آزاد کرد. بعدش هم باید آنتن های وایرلس دستگاه رو باز بکنیم تا بتونیم مانیتور رو در بیاریم. عمده پیچ‌های دستگاه اینجا قرار گرفته، زیر کیبورد و قاب سی. 15-20 تا پیچ 2.5 میلیمتری 4 سو هستش که اینها رو باید باز بکنیم تا بتونیم به مادربرد دسترسی پیدا بکنیم. برای درآوردن مانیتور این دستگاه بعد از آزاد کردن آنتن‌های وایرلس فلت تصویر رو باید آزاد بکنیم و پیچ‌های لولا رو باز بکنیم. بعد به راحتی میشه مانیتور رو بلندش کرد. هارد دستگاه هم اینجا قرار گرفته که 3-4 تا پیچ داره، اونها رو باز بکنیم هارد کشویی خارج میشه. پیچ‌های اون سمت رو که باز کردیم باید برگردیم سمت پشت دستگاه و اگه سوکت فن رو آزاد نکرده بودیم تا الان دیگه باید این کار بکنیم چون فن این دستگاه رو قاب کف، رو قاب دی و باقی ملحقات رو قاب سی پیچ شده و برای اینکه بتونیم سی و دی رو از هم جدا بکنیم باید این سوکت فن رو آزادش میکردیم. خب طبق معمول توی این مرحله هیت سینک رو باید باز بکنیم و سیلیکون های قدیمی دستگاه رو باید پاک بکنیم. ما برای این کار از دستمال آغشته به تینر استفاده میکنیم و فقط نکته اینجاست که اگر احیانا پیچ های هیت سینک رو باز کردید و دیدید که هیت سینک به برد چسبیده باید با فشار کنترل شده هیت سینک رو جدا بکنید. علتش چسبندگیه که سیلیکون های خشک ایجاد میکنه. ضمناً بهتر هم هستش که پیچ های هیت سینک رو به ترتیب شماره هایی که روی خود هیت سینک معمولاً ارائه میکنن باز بکنید تا کمترین تنش به مادربرد وارد بشه. 3 تا چیپست عمده هستش که هیت سینک اینها رو پوشش میده و خنک میکنه. اولی سی پی یو هستش که باید خمیر سیلیکون درجه 1 براش استفاده بکنیم و چیپ جنوبی یا ساوت بریج دستگاه و چیپ گرافیک دستگاه جی پی یو اینها بهتره که روشون پد سیلیکون بذاریم. خب هیت سینک رو که بستیم میتونیم قاب کف رو و فنی که بهش چسبیده رو برگردونیم سر جاش و همینجا سوکت فن رو وصلش کنیم که فراموشتون نشه. البته استثناً توی این دستگاه اگه سوکت فن رو یادتون بره تا آخرین مرحله هم فرصت جبران وجود داره و میشه سوکت رو وصلش کرد. درست مثل فرصتی که برای لایک کردن این ویدیو هستش. تا آخرین لحظه پلی بک شما فرصت دارید
این ویدیو رو لایک بفرمایید، البته اگه دوست داشتید. ولی خب ما از شما خواهش میکنیم در همین لحظه اگر احساس کردید ویدیو مفیدی رو دارید مشاهده میکنید دکمه لایک رو بزنید. این لایک شما هم بزرگترین حمایت از ماست و هم به الگوریتم یوتیوب کمک میکنه تا این آموزش به دست افراد بیشتری برسه که اونها هم علاقه‌مند مشاهده چنین آموزش‌هایی هستند. خب نوبت به ارتقاء هارد این دستگاه میرسه. ارتقاء هارد دستگاه از هارد معمولی به هارد SSD یا Solid State Drive آپگرید بسیار عالی و محسوسیه. به این جهت محسوسه که یوزر تفاوت رو عمیقاً حس میکنه. تقریباً سرعت لودینگ سیستم عامل و نرم افزارهایی که روی هارد SSDش نصب میشه تا 10 برابر افزایش پیدا میکنه. ما توصیه میکنیم برای اینکه یوزر بتونه از فضایی که هارد معمولی، هارد HDD براش فراهم میکنه هم استفاده کنه، از یه تبدیلی به اسم HDD کدی استفاده کنه. منتها این تبدیل به همراه هارد قدیمی دستگاه در فضای DVD رام نصب میشه و دستگاه دیگه درایو نوری نخواهد که البته در تمام لپتاپ هایی که از 1-2 سال پیش به این طرف عرضه میشن این درایو خود به خود حذف شده. دوستان این قاب تاچ پد یا قاب سی دستگاه رو که میذارید فراموش نکنید که زیرش 2 تا فلت هستش که گفتیم مربوط به تاچ پد و سویچ پاور دستگاهه که یادتون نره اونها رو متصل کنید. خب تمیز کردن فن و هیت سینک این دستگاه و البته ارتقاء هاردش به SSD هم تموم داره میشه. از اینکه تا اینجای ویدیو همراه ما بودید از شما تشکر میکنیم. اگه دوست داشتید کانال کارنکام رو سابسکرایب بفرمایید. ما تقریبا هر روز ویدیوهایی در همین سبک آپلود میکنیم. دکمه نوتیفیکیشن رو هم اگر فعال بکنید به محض آپلود این ویدیوها از وجود اونها باخبر میشید. بازم از اینکه این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید از شما ممنونیم. در ادامه هم میتونید یکی از این 2 تا ویدیو رو انتخاب بکنید و مشاهده کنید. زندگی پر از صلح و آرامشی رو براتون آرزو میکنیم. به امید دیدار.